مثل هر روز اومدیم سراغ یکی دیگه از سنگ های نیمه قیمتی، عقیق ها یا آگاتس، خانواده عقیق. قیمت دلاری از $895 تا $3 ارزش گذاری و یه توضیحات کوچیکی هم در مورد خانواده عقیق و نوع عقیق های موجود در بازار رو بهتون بگم. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. خب بریم سراغ عقیق. در قسمت بالا عقیقه رو دسته‌بندی کرده: عقیق گل، عقیق مارکازیت، عقیق بینگهامیت، عقیق برزیلی، عقیق کارنلیان که خودمون بهش میگیم سلیمانی و عقیق های کندور، عقیق توری دیوانه، عقیق آتشین. میبرم عقیق ماداگاسکار، عقیق مراکشی و عقیق استیکی. خب شروع قیمت از $895 که بالاترین قیمت برای خانواده عقیقه تا پایین ترین قیمت. خب بریم چند تا نمونه از عقیقای با ارزش رو ببینیم. اولی گوی عقیق ترکی براق 4.3 اینچ ترکیه. خب کلسدونی گونه عقیق و آراگونیت، آنکارای شمالی ترکیه. قطر عقیق 4.3 دستبندی هم که عقیق. قیمت گذاری هم $895. این هم شکل خود عقیق گویی که تراش خورده. اندازه گوگو ببینید 4.3 اینچ که به سانتی متر بخوایم تبدیل کنیم میشه 11 سانتی متر. یک گوی زیبا از عقیق ترک از معادن آنکارا ترکیه. گوی تا سطح آینه‌ای صیقل داده شده و دارای ساختارهای کریستالی چوبی آراگونیت زیبا که عقیق محصول شده. قطر هم 4.3. ببینید عقیق یا همون آگات به لاتین نوعی کلسیدونیه که زیر مجموعه کوارتز از خانواده کوارتز. موقعی به وجود میاد که محلول غنی از سیلیس داخل حفره های باز درون سنگ پر بشه و وقتی شروع به رسوب‌گذاری در امتداد رگه ها یا حالا فضای خالی به وجود پر بشه به وجود میاد و رسوب‌گذاری مولکول به مولکول راه میده تا موقعی که کریستال های کوارتز ریز بلوری فشرده بشه و عقیق تشکیل بشه. تعدادی از عقیق‌ها هم که گفتم بر اساس منطقه اگه بخوام بگم مکزیک عقیق پرنده‌ای بهشتی داره که اسم عقیقه، یا برزیل عقیق رنگارنگ داره، آرژانتین عقیق کندور که بیشترین نمونه عقیق یافت شده قرمز و قهوه‌ای و سیاه. مکزیک عقیق توری هم داره که به شکل الگوهای توری به وجود میاد. عقیق ماداگاسکار هم که عقیق گل یا همون شبیه گل. این هم نمونه‌ای که مرتبط با این نمونه هست اینجا گذاشته. عقیق ترکی براق 8 اینچ $375 ارزش گذاری شده، یا تخت سنگ عقیق ترکی براق 7 اینچ گذاشته $165. این هم گوی عقیق ریشه نخل سیاه و صیقلی شده 1.65 اینچ اندونزی $45 ارزش گذاری شده برای این نمونه. توضیحاتی هم که در مورد این عقیق گفته: عقیق سوزنی شناخته میشه، نوعی عقیق که از معادن آنکارای ترکیه به دست میاد که اغلب دارای ساختارهای عصا مانند که توسط عقیق احاطه شده. اتفاق زمانی میفته که عقیق حفره‌ای در سنگی که از قبل حاوی ساختارهای معدنی در سراسر پر میشه. در مورد عقیق‌های ترکی، عقیق پس از بلورهای آراگونیت و یا ساژنیت به صورت شبه مورف تشکیل میشه که در برخی موارد این بلورهای آراگونیت به صورت لوله‌های توخالی به وجود میاد که پس از صیقل دادن حاوی عقیق یا کوارتز دروزی در داخل خود هستند. خب این هم شکل خود گوی از نزدیک ببینید، شکل خیلی زیبا داره. ببینید صیقل داده و ترکیبی از عقیق سلیمانی یا همون
عقیق کارنلیان و در پایین هم که در بستر کوارتز تشکیل شده. این هم شکل دیگه، نمای نزدیک. بریم یه نمونه دیگه ببینیم. تعداد نمونه ها زیادن و ما فقط تعدادی که از همه زیباتر و با ارزش ترند رو معرفی میکنیم. عقیق دهانه آتشفشانی پاتاگونیا صیقل داده شده با قطر 6.2 اینچ فلورسنت. کلسدونی گونه عقیق مکانم که استان چوبوت آرژانتین. اندازه سنگم که گفته 4.9 اینچ تا ضخامت 2.3 و 6.2. دستبندی هم که عقیقه. ارزشم $525 ارزش گذاری شده. ارزشم $525 ارزش گذاری شده که به ریال بخواید تبدیل کنی نزدیک به دلار الان اگه 80 تومن حساب کنید میشه 40 میلیون. اینم خود سنگ ببینید خیلی زیبا، ترکیبی از عقیق تاولی که داخل خود سنگه و دور هم عقیق سلیمانی یا همون عقیق کارنلیان و در بیرون هم که عقیق قهوه‌ای پس زمینه. خب یک عقیق دهانه آتشفشانی زیبا که به صورت گره صیقل داده شده از آرژانتین. این عقیق با رنگ قرمز مشکی خاص خود در سطح صیقل داده شده. اطراف یک توده از کلسدونی قرمز مات خودنمایی میکنه و این هم نمونه های مرتبط با همین عقیق. عقیق دهانه آتشفشانی $425. عقیق کاندور صیقلی و رنگارنگ 2 اینچ آرژانتین $59. همون عقیق سلیمانی خودمونه با رنگ قهوه‌ای مایل به زرد و این هم که عقیق تاولی $149. اینجا هم $139. بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. این نمونه فروخته شده. نمونه مرتبط با اینجا گذاشته عقیق پاتاگونیا صیقل داده شده، رنگارنگ 3.75 اینچ $275. این هم نمای خود عقیق ببینید چقدر زیبا هستش. این هم نمای نزدیک عقیق سلیمانی. ببینید رگه های خود سنگ خیلی زیبا صیقل داده شده. این توضیحات مرتبط با این سنگ به فروش رفته و قیمت فروش رو نگفته. البته موارد مشابه با این $525 یا $275 هستش. بریم یه نمونه دیگه ببینیم. ببینین نمونه ها چقدر زیادن، از هر جایی که بگی وجود داره. کوینزلند، استرالیا، مکزیک، مراکش، کالیفرنیا و نمونه های مختلف. عقیق آتشین، کلسدونی گونه عقیق آتشین مکزیک. اندازه سنگ هم 1.2 در 95 در 1.5 اینچ $225 هم ارزش گذاری شده. این نمونه عقیق آتشین صیقل داده شده و اصیل با عرض 1.5 اینچ که از معادن کالیولو در مکزیک جمع آوری شده. این هم توضیحاتی که مرتبط با این عقیق است. عقیق آتشین کلسدونی که اغلب یک رنگین کمان فلزی و درخشان به نام آدولارسانس یا اثر شیلر از خود نشان میده.
پدیده احتمالاً از طریق تبخیر سیال در حفره‌هایی که از قبل رسوب کلسیدونی در آن رخ داده تشکیل میشه که ترکیبی غنی از سیلیس و آهن. این هم نمونه‌هایی با همون قیمت و مرتبط با سنگ مورد نظر. عقیق آتشین صیقل داده شده 1.65. معادن کالیولو مکزیک $135. این هم از همون معادن $225. این هم دوباره این نمونه هم $145 و اینجا هم $145 و این هم همده. این خانواده شبیه به اوپال هم هست. اگه دقت کنی خیلی نزدیک به اوپاله و خیلی وقتا با اوپال اشتباه گرفته میشه. رنگ های مختلف، سبز، زرد، بنفش و قهوه‌ای. بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. ببینید سنگ ها چقدر ارزش گذاری شدن. حالا اگه تو ایران بود اینا رو قیمت خیلی پایین خریداری میکردن. این نمونه رو ببینید. بال پروانه‌ای عقیق 12 اینچی برزیل $185. کلسیدونی گونه عقیق مکانم برزیل 9.4 در 3.6 اینچ. ارتفاع روی پایه هم 12.2. یک جفت برش عقیق برزیلی زیبا که به صورت بال پروانه نصب شده تا جلوه جذاب ایجاد کند که هر برش عقیق به صورت صاف برش داده شده و از دو طرف صیقل داده شده. نمونه و نمونه‌های مرتبط با این اینجا هم هست. بال پروانه‌ای $125 و اینجا $79، $175 و $79 ارزش گذاری شده عقیقا. بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. این نمونه رو ببینید. عقیق کارنلیان صیقل داده شده و ایستاده 6.5 اینچ. گونه کارنلیان 4.8 در 3.1 در 6.5. ارزش هم که $145 ارزش گذاری شده. این هم شکل خود عقیق از نمای نزدیک. قطعه عقیق کارنلیان با رنگ های زنده و صیقل داده شده با دست از ماداگاسکار جمع آوری شده. توضیحاتی هم که در مورد خود عقیق گفته. یک سنگ نیمه قیمتی کلسیدونی است که رنگ نارنجی یا نارنجی قرمز دارد. اعتقاد بر این است که نام آن از کلمه لاتین کارنئوس به معنی رنگ گوشت گرفته شده. رنگ مایل به قرمز آن به دلیل ناخالصی های اکسید آهن در سیلیس تشکیل دهنده کلسیدونی که یکی از قدیمی ترین سنگ های قیمتی شناخته شده است. یعنی جزء سنگ های قیمتی قدیمی هستش. این هم نمونه های مرتبط با عقیق کارنلیان. از ماداگاسکار $76 و $71، $295 و $148. عقیق کاندور صیقلی و رنگارنگ 3.5 اینچ آرژانتین کلسیدونی گونه عقیق سن رافائل آرژانتین 2.85 اینچ تا 2.5 و 3.1 اینچ اندازه سنگ و $149 هم ارزش گذاری شده. این هم نمایی نزدیک سنگ ببینید خیلی زیبا، هم صیقل خورده هم برش خورده و توضیحاتی که گفته در مورد این سنگ. عقیق کندور یک عقیق با کیفیت جواهر بسیار ارزشمند که از استان مندوزا در آرژانتین هستش. اکثر نمونه‌ها دارای نوارهای قرمز، قهوه‌ای و سیاه ظریف هستند، اما رنگ‌هایی می‌توانند به آبی، سبز و حتی سفید نیز تغییر کنند. کشف نسبتاً جدیدی هستند که تنها در سال 1993 کشف شده. این هم نمونه‌های مرتبط با همین عقیق کندور نواری. $145، $49، $85، $145. این هم توضیحات خود این سنگ که گفته سال اولین یافته ها سال 1940 رخ داده. قدمت سنگ تقریبا برمیگرده به 38 میلیون سال پیش. ناکن عمر عقیق از لحظه که حالا شروع به
تشکیل شده تا موقعی که کامل شده 38 میلیون سال گذشته تا الان که استخراج شده و برداشت شده و صیقل خورده. قیمت هم که ببینید عقیق لاگونا نواری $125، اینجا هم $95، $165، $65. بعدی از عقیق رنگارنگ صیقل داده شده نیمه گرهدار 6.6 اینچ آمریکای جنوبی، کلسیدونی گونه عقیق و کوارتز گونه آمیتیس آمریکای جنوبی $149 هم که ارزش گذاری شده. نمونه های مرتبط با این نمونه عقیق رو میبینین با قیمت گذاری هایی که شده ارزش بالایی دارن. خب این هم توضیحاتی که در مورد سنگ عقیق و نمونه ها و ارزش گذاری های مختلف قیمت دلاری. ببینید چقدر ارزش دارن، از $895 تا $3 برای فروش دارن. تعداد نمونه ها خیلی زیاده، فقط ما تعدادی که ارزش بالایی دارن رو معرفی کردیم که عزیزایی که علاقه دارن به قیمت سنگ ها و گوهر سنگ ها راحت بفهمن، تو دستشون باشه که ارزش جهانی یا دلاری گوهر سنگ ها چقدر است. تو هر ویدیو یکی از گوهر سنگ ها رو ارزش دلاری رو معرفی میکنیم. خب تا قسمت بعد و یه ویدیوی دیگه، بدرود.